بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد. بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور از تلویزیون جهانی شارجه خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 55 از سوره اسراء خواهد بود. با هم گوش جان بسپاریم به تلاوت این آیه و بعد از اون میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وربك اعلم بمن في السماوات والارض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. بله، آیه 55 از سوره اسراء. و ربک، را اینجا حکمش استعلاست. به من فی السماوات، نون ساکن بعدش فا اومده، اخفای حقیقی. السماوات والارض، السماوات الف لام شمسی است و الارض الف لام قمری است و را در الارض، را ساکن قبلش فتحه اومده، حکمش استعلاست و ضاد هم از حروف استعلاست. و لقد، قاف از حروف استعلاس غلیظ طرف میشه و دال اینجا قلقله میخواد. فضلنا، ضاد هم باز از حروف استعلاست. بعض النبیین همچنین. النبیین الف لام شمسی و نون مشدد دو حرکت غنه میخواد. النبیین مد تمکین بهش میگن النبیین. ما نمیگیم بعد نبیین، نبیین، اینجا بگیم مد تمکین. علی بعض، اینجا اگر ما توقف کنیم با سکون ضاد علی بعض، اگر بخوایم عبور بکنیم علی بعض و آتینا، تنوین بعدش واو میشه، ادغام با غنه. و آتینا مد بدل هست، اینجا به مقدار دو حرکت کشیده میشه، میگیم و آتینا، نمیگیم و آتینا. و آتینا چون خیلی فرق میکنه بین آتینا و اتینا. بگیم آتینا یعنی دادیم، اتینا یعنی اومدیم، پس معنی خیلی زیاد تفاوت داره بین این دو. داوود زبورا. زبورا، را اینجا حکمش تفخیم هست، استعلاست چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را مفخم میشه. زبورا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از آیه 55 از سوره اسراء. اما آیه 56 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحویلا. بله، آیه 56 از سوره اسراء. قل ادعوا الذین، قل ادعوا، قاف از حروف استعلاست. قل ادع، اینجا الف وصله و دال قلقله میخواد. زعمتم، میم ساکن باش تای دو نقطه، اظهار شفوی. میم ساکن بعدش میم، ادغام شفوی. و من دونه، نون ساکن باش دال، اخفای حقیقی. های ضمیر مد صله صغراست. من دونه. فلا یملکون، یملکون میم ساکن باش لام، اظهار شفوی. کشف الضر، الضر الف لام شمسی است و بعد از حروف استعلاست. الضر را ترقیق هست چون کسره داره. عنکم، نون ساکن باش کاف اخفای حقیقی. عنکم و میم ساکن باش واو، اظهار شفوی. ولا تحویلا، تحویلا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 56 از سوره اسراء. اما آیه 57 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. بله، آیه 57. اولئک الذین، اینجا مد واجب متصل هست به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد میخواد. یدعون، دال اینجا قلقله میخواد. یبتغون، با قلقله میخواد. غین از حروف استعلا است. الی ربهم الوسیلة، را مفخم هست، اینجا حکمش تفخیم هست چون فتحه داره. الوسیله الف لام قمری است. ایهم اقرب، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. قاف از حروف استعلا و اینجا قلقله هم میخواد و را هم حکمش استعلا است. و یرجون، رای یرجون هم باز حکمش استعلا است چون ساکن قبلش فتحه اومده. رحمت باز را فتحه داره، حکمش استعلا است. های ضمیر مد صله صغراز. و یخافون، خا از حروف استعلاز و الف هم تابع خا حکم استعلا به خودش میگیره. عذابه، اینجا اگر ما توقف کنیم روی عذابه میگیم و یخافون عذابه، عذابه با سکون ها و میشه مد طبیعی. اگر بخوایم عبور بکنیم و یخافون عذابه این عذاب ربک کان محذورا. اینجا دیگه میشه های ضمیر میشه مد صله کبرا چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده. ملحق میشه به مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. ان مشدد، نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. ربک باز را حکمش استعلاست. کان مد طبیعی محذورا، محذورا. اینجا را حکم استعلا داره چون تنوین نصب بوشه و الف هم تابع را حکم استعلا به خودش میگیره. محذورا مد عوض، عوضی از تنوین. و اینم احکام آیه 57 از سوره اسراء. اما آیه 58 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و این من قریة الا نحن مهلكوها قبل یوم القیامة او معذبوها عذابا شدیدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. بله، آیه 58 از سوره اسراء. و این من قریه، نون ساکن بعدش میم ادغام با غنه. من قریه نون ساکن بعدش قاف اخفای حقیقی. قاف از حروف استعلاست و را هم ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاست. قریة الا تنوین بهش همزه اظهار حلقی است. مهلکوها مد طبیعی است. قبل با قلقله میخواد اینجا. یوم القیامت الف لام قمری. عذابا شدیدا، تنوین بعد شین اخفای حقیقی. شدیدا مد عوض، عوضی از تنوین. اینجا در حالی است که ما توقف بکنیم و اگر عبور بکنیم او معذبوها عذابا شدیدا کان ذلك، تنوین بعدش کاف اخفای حقیقی میشه. کان ذلك مد طبیعی فی الکتاب الف لام قمری است. مسطورا، مسطورا تا از حروف استعلاست و را هم اینجا حکمش استعلا چون تنوین نصب بوشه و الف هم تابع را حکم استعلا به خودش میگیره. و مسطورا مد عوض، عوضی از تنوین. و اینم حکم یا احکام آیه 58 از سوره اسراء است. اما آیه 59 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخویفا. بله اینم آیه 59 از سوره اسراء. و ما منعنا، اینجا مدی که در منعنا هست و ما منعنا مد جایز منفصل هست به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. ان نرسل نون ساکن بعدش نون ادغام با غنه. نرسل را ساکن قبل ضمه اومده حکمش استعلاست. بالآیاتی، بالآیات الف لام قمری است و آیات مد بدل هست. الا ان کذب مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازاً مد میخواد. نون ساکن بعدش کاف اخفای حقیقی. الاولون الف لام قمری. اینجا اگر ما توقف کردیم روی الاولون میشه مد عارض للسکون، میتونیم به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت مد بدیم. اما اگر عبور کردیم مد طبیعی میشه دیگه، میگیم الا ان کذب بها الاولون و آتینا مد بدل هست. الناقه الف لام شمسی است و نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. مبصرتن با قلقله میخواد اینجا و صاد از حروف استعلاست و را هم حکمش استعلاست چون فتحه داره. تنوین بعدش فا اخفای حقیقی. ظلمو فظلمو ضاد از حروف استعلاست و ما نرسل را هم اینجا حکمش استعلاست چون ساکن قبل ضمه اومده. بالآیات الف لام قمری و آیات مد بدل هست. الا تخویفا تخویفا خا از حروف استعلاست تخویفا و تخویفا مد عوض عوض از تنوین. اینم از احکام آیه 59 از سوره اسراء. اما آیه 60 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. بله آیه 60 از سوره اسراء. و اذ قلنا مد طبیعی است هر دو. و اذ قلنا فقط قاف اینجا از حروف استعلاست. لک ان لک هم مد طبیعی است. ان نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. ربک را حکمش استعلاست. احاطا تا از حروف استعلاست. بالناس الف لام شمسی است و نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. اینجا اگر ما توقف کردیم روی بالناس میشه مد عارض للسکون. میگیم ان ربک احاط بالناس. میتونیم 2 حرکت یا 4 یا 6 حرکت بدیم. اگر عبور کردیم مد طبیعی است. میگیم ان ربک احاط بالناس و ما جعلنا. بس میشه اگر عبور کردیم مد طبیعی. و ما جعلنا الرؤیا الرؤیا الف لام شمسی است و را حکمش مفخم هست استعلاست چون تنوین به حساب ضمه روشه. معذرت ضمه روشه. التي اریناک التي مد جایز منفصل هست. اریناک را حکمش استعلاست چون فتحه داره. الا فتنة للناس تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه. للناس لام لام شمسی است و نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. و الشجره الف لام شمسی است. و الشجره الملعونه الف لام الملعون الف لام قمری است. فی القرآن الف لام قمری است. قرآن قاف از حروف استعلاست. را ساکن قبل ضمه اومده حکمش استعلاست.
فی القرآن. اینجا اگر توقف کردیم میشه مد عارض سکون، اگر عبور کردیم مد طبیعی میشه. و نخوفهم فما، خا از حروف استعلا است و میم ساکن به اشفا اظهار شفوی. فما یزیدهم الا، میم ساکن بعدش همزه اظهار شفوی. طغیانا کبیرا، تا و غین هر دو از حروف استعلا هستند. طغیانا کبیرا، تنوین بهش کاف اخفای حقیقی. کبیرا، را حکمش استعلا چون تنوین نصب میشه. کبیرا مد عوض، عوضی از تنوین. و اینم از احکام آیه 60 از سوره اسراء. اما آیه 61 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا. بله، آیه 61 از سوره اسراء. و اذ قلنا، و اذ مد تبعیض، قلنا قاف از حروف استعلا است. للملائکه لام لام قمری است و ملائکه مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. للملائکه اسجدوا، الف الف وصل اینجا. لآدم مد بدل هست. فسجدوا الا مد جایز منفصل و الا ابلیس اینجا هم باز مد جایز منفصل است. ابلیس با قلقله میخواد. قال اسجد، قال قاف از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه، الف هم تابع قاف غلیظ تلفظ میشه. اسجد لمن خلقت، لمن خلقت، نون ساکن بهش خا اظهار حلقی است اینجا، چون خا بعد از نون ساکن واقع شده. خلق یا کنید خا و لام، خا از حروف استعلاس، لام از حروف استفال است. قال اسجد لمن خلق، دقت کنید خا دهان جمع میشه و زبان به طرف سقف دهان بالا میره. خلق، ولی لام نه، از حروف استفاله. باز میاد بعدش قاف از حروف استعلاست. خلق و قاف هم قلقله میخواد. خلق طین، تای دو نقطه و تای دستدار پشت هم واقع شده. اسجد لمن خلق طین، خلق طین. تای اول استفال هست، نازک تلفظ میشه، خلق طین. با تای دوم تای دستداره، تای دستدار از حروف استعلاست. خلق طین و تا از حروف استعلا. طین مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 61 از سوره اسراء. و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه تا اینجا مورد توجه و استفاده همه شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.